فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و ادب خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه تقدیم شده خدمتون با عنوان نیایش و ستایش. امیدوارم که در هر کجا باشید صحیح و تندرست باشید و باز هم بتونیم در راستای بهتر شدن و بهبود و معنادار کردن عبادات خودمون، نیایش های خودمون و اذکار و ستایش های خودمون پیشگام باشیم. اون چی که ما به عنوان عبادت یا نیایش یا ستایش یا ذکر یا دعا در ذهن خودمون داریم و از بزرگترها گرفتیم، غالباً به صورت نامفهوم و شکلی و عادت هست. تغییر عادت به عبادت یک نکته بسیار مهم و مؤثری در زندگی ما میتونه باشه. اگر ما عادتهای خودمون رو تبدیل به عبادت کنیم، اون موقع عبادت ما ثمره اون در زندگی و رفتار و کردار و گفتار ما ظاهر خواهد شد. و اگر عادت خودمون رو به صورت نامفهوم و در ناخودآگاه به صورت شکلی فقط ارائه بدیم، در این عبادات هیچ گونه ثمره و نتیجه‌ای وجود نخواهد داشت. یکی از بزرگترین مصادیق ذکر در قرآن کریم نماز هست. الله متعال میگه اقم الصلاة لذکری. هم نیایش درش هست، هم ستایش درش هست و یک عبادت جامع و مانعی هست که رکنی از ارکان دین شناخته میشه. قرآن کریم در ارتباط با ثمره این نیایش، ستایش و این عبادت یا پرستش میفرماید که ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر ولذکر الله اکبر. اون چی که به عنوان صلات هست و ذکر الله هست و بلندترین و با ارزشترین عملکرد دینی شمرده میشه، تنها عن الفحشاء و المنکر، مانع میشه که انسان مرتکب فحشا و منکر بشه. یعنی به طور طبیعی ذکر درختی هست که این درخت بارور میشه. ثمره شیرینش این است که از جهتی مانع ارتکاب معصیت و گناه و فحشا و منکر میشه و از جهتی انسان رو به سمت نیکویی و نیکوکاری سوق میده. میخوایم یکی دیگر از مصادیق ذکر از قرآن در سایه آیات قرآن کریم رو باز با هم نگاهی بندازیم تا در سایه این مفاهیم قرآنی از کاری که مفصلا انشاءالله بهش خواهیم پرداخت و تحلیل و تفسیر خواهیم کرد برامون مفهومش، معناش و پیامش روشن و واضح بشه. آیات 51 تا 54 سوره آل عمران مطالبی رو در بر داره که در ضمن این مطالب یک بخشی از اون نیایش یا ذکر یا دعایی هست به درگاه الهی از جانب حواریین یا پیروان حضرت عیسی علیه و علی نبینا صلوات و سلام.
میخوایم ببینیم که این نیایش یا در قالب دیگه ستایش، چون گفتیم که این دو مطلب دو وجه یک سکه هستند، یعنی از هم تفکیک ناپذیر هستند. اونجا که بحث ستایش هست و ستودن الله متعال هست، مقام و وصف جایگاه پروردگار متعال هست، به طور طبیعی بخش دومش ارتباط ما میاد و رابطه ما میاد و وابستگی و دلبستگی ما میاد و نیایش ما میاد به طور طبیعی. و اونجایی که بحث نیایش هست خود به خود بر اساس ستایش هست. تا زمانی که مقام و جایگاه غنی حمید رو در ذهن نداشته باشیم به درگاه او رو نمیاریم. به خاطر این میگیم که دعا کردن یا نیایش کردن در محضر غیر الله صفت الله رو به اون دادن هست و یک نوع شرک تلقی میشه. ولا تدعوا مع الله الها آخر، با الله هیچ موجود دیگه ای الهی دیگه رو نباید خواست، چون به طور طبیعی جایگاه و مقامی که به او داده میشه، تصور ذهنی و فکری که در ارتباط به او در ذهن ایجاد میشه، اون تصور الوهیت هست. الوهیتی که در اون کمال صفات لازم در الله یکتاست و در غیر او این صفات غیر ممکن است. کمالی که هیچ صفتی محدودیت نداره، اونطوری که شایسته او هست وجود داره، صفات شایسته، و هیچ گونه نقصی بر او وارد نمیاد. در تمام صفات که ضمن قیمومت و سرپرستی و حاکمیت و سلطه و مدیریت این جهان آفرینش، همه اینها در تصور ذهنی انسان باید وجود داشته باشه. این آیات به این صورت آغاز میشه. بعد از این که ما البته بحث قسمتی از این آیات پرداختیم در بحث نیایشی که حضرت عمران کرده بود و در نیایشی که باز هم زکریا کرد در ضمن همه این آیات بود که بهش پرداختیم. اینجا یه بخش دیگری از این آیات رو ما بررسی میکنیم که از آیه 51 شروع میشه که حضرت عیسی مخاطب به پیروانش، مخاطب به اطرافیانش میگه ان الله ربی و ربکم فاعبدوه. مخاطبین رو میگه که الله متعال رب من هست و رب شما هست. تأکید بر این میکنه که رب من هست یعنی من خودم هیچ گونه صلاحیت ربوبیت، اداره و مدیریت هیچ چیزی رو ندارم. اداره و مدیریت این جهان دست الله متعال هست. اگر به ما صلاحیتی رو میده در واقع به امانت در اختیار ما گذاشته. حاکمیت و سلطه حق دست او هست. رب العالمین او هست. رب من و شما او هست. پاسخ دهنده به نیازهای من و شما او هست. دلبسته و وابسته همه باید به او باشیم. ربی و ربکم ان الله ربی و ربکم فاعبدوه. پس اون رو پرستش کنید. هم نیاز خودتون رو به اون عرضه کنید، هم کمال رو به او نسبت بدید. نه صفت نقص بشری رو به اون نسبت بدید و نه هم به غیر او وابسته و دلبسته بشید و نیازهای خودتون رو ارائه بدید. با تمام استثنایی که در خلقت من وجود داره، رب من او هست. من فرزند خدا نیستم، من شریک اله نیستم. ان الله ربکم و ربی و ربکم فاعبدوه. پس پرستش اون رو بکنید، اطاعت امر اون رو بکنید، عظمت و بزرگی اون رو یاد بکنید، از او بخواید و به او پناه ببرید. هذا صراط مستقیم. راه راست این است.
صراط مستقیمی که باید در پی اون باشیم و سعادت و خوشبختی رو در سایه اون توقع داشته باشیم در این هست: ان الله ربی و ربکم فاعبدوه. رب من و شما و تمام این جهان یک الله یکتا هست و در این میان باید پرستش و عبادت و اطاعت یکتای اون رو بکنیم. هذا صراط مستقیم. اون صراط مستقیم که ما هم مکرر میخوایم از الله متعال اهدنا الصراط المستقیم این هست و هم باید اینو بخوایم. الله متعال از جهتی ما آموزش میده که فکرتون، همتون، غمتون، زندگیتون و اهتمام شما به یافتن صراط مستقیم باشه و از جهت دیگه برام صراط مستقیم رو هم نشون میده. بعد از اینکه این وضاحت و روشنی در ضمن گفتار حضرت عیسی صورت گرفت، فکر، دعوت و اندیشه او با کمال خودش مطرح شد، میگه که فلما احس عیسی منهم الکفر، وقتی که عیسی احساس کرد که اینها به سمت ناباوری دارن میرن و کفر رو دارن پیش میگیرن، ندا داد قال من انصاری الی الله. قوم مخاطبین از پذیرش باز اومدن، نپذیرفتند. الان گفت کی هست که من نصرت بده، با من همکاری کنه تا من رسالت الهی رو برسونم؟ کنار من کی می ایسته؟ در شرایطی که قوم و اکثریت منکر دعوتش بودن و با تکبر و غرور رد صلاحیت نبوت نبی رو کردند، قال الحواریون، حواریین میگن که نحن انصار الله، ما نصرت دهنده دین اله هستیم. الله متعال نیاز به ناصر نداره. نصرت الله در واقع نصرت دین الهی هست، یعنی ادای وظیفه در قبال پیام الهی هست، یعنی ادا کردن حق نبی و نبوت هست. نبی فرستاده الله هست، پیام رسان پروردگار هست. هر سفیری حرمت و شایستگی او در مرتبط هست با حرمت و شایستگی فرستنده او. دلیل سفارت الهی در دست نبی هست، اثبات اینی میکنه که من سفیر پروردگار، فرستاده الله و پیام رسان الله هستم، هیچ گونه مصلحت منفعت ذاتی رو دنبال نمی کنم. بعد از این وظیفه شما هست که در این قبال موضعی رو نشون بدید. حواریین و اطرافیان میگن که نحن انصار الله، ما هستیم نصرت دهنده الله متعال، نصرت دین الله رو ما میدیم. آمنا بالله، ایمان آوردیم به الله، ایمان آوردیم به ربوبیت الله، ان الله ربی و ربکم. فاعبدوه، هم ایمان آوردیم که رب جهان، رب العالمین الله هست و هم به او ایمان آوردیم و هم عبودیت و بندگی او رو به گردن گرفتیم. ان الله ربی و ربکم فاعبدوه، پذیرفتیم این قضیه رو. واشهد بأننا مسلمون، گواه باش که ما تسلیم شده هستیم. تمام ادیان، تمام پیامبران یک پیام رو داشتن، اون پیام استسلام در مقابل حکم الهی بود، با شهادت توحید و یکتاپرستی. و به همه اینها و به پیروان همه اینها مسلم گفته میشه و دین اسلام در واقع بر اساس مفهوم و معنا و پیامی که
دین داره اسلام بهش گفته میشه. فقط یک نام نیست، بلکه یک نام معناداری هست که تا قیام قیامت همون معنایی رو در بر داره که تمام انبیا با خودشون آوردن. استسلام و تسلیم شدن در مقابل احکام پروردگار متعال. بعد از اینکه حواریین رو به موسی میکنن، به عیسی علیه السلام میکنن و میگن نحن انصار الله آمنا بالله و اشهد بأننا مسلمون، ما پذیرفتیم، تسلیم شدیم و به تو ایمان آوردیم و تو گواه باش. رو به الله میکنن، میگن ربنا آمنا بما انزلت، پروردگارا ما ایمان آوردیم به اون چه که تو نازل کردی. ربنا آمنا بما انزلت و اتبعنا الرسول، و پیروی رسول رو پیش گرفتیم، از رسولت اطاعت و پیروی کردیم. فاکتبنا مع الشاهدین، ما رو از جمله گواهان قرار بده. ربنا آمنا بما انزلت و اتبعنا الرسول فاکتبنا مع الشاهدین. دقت کنید، در ضمن ربناهایی که در قرآن اومده، مناجات هایی که در قرآن کریم اومده، یکی این مناجات هست. مناجاتی که در اون گواهی به حق است، در اون شهادت به حق است، در اون طلب و درخواستی هست بسیار جامع و مانع. فاکتبنا مع الشاهدین، ما رو از جمله گواهان قرار بده، ثبتمون کن. یک درخواست هست، یک نیایش هست. ستایش در ابتداست، آمنا به ما انزلت، ربوبیت رو پذیرفتیم، تأیید کردیم، تصدیق کردیم، گواهی دادیم اون چی که فرستادی از شریعت و از افکار و اندیشه های مرتبط با غیب، همه اونها رو پذیرفتیم، ایمان آوردیم. الان ما رو از جمله شاهدین و گواهان قرار بده. فاکتبنا مع الشاهدین. یکی از نیازها و درخواستهای دائم انسان باید این باشه، فاکتبنا مع الشاهدین، ما رو از جمله گواهان و شهدا قرار بده. درخواست این از الله متعال که ما رو از جمله گواهان و شهدا قرار بده، یکی از جامع ترین درخواست ها و نیایش هایی هست که در قرآن اومده. انشاءالله در برنامه آینده این موضوع رو بیشتر باز خواهیم کرد و شهادت به حقی که باید ما بدیم عملا رو روشن خواهیم کرد. تا برنامه دیگه، الله یار و نگهدارتون باد. از الله متعال میخوایم که ما رو از جمله شهدا قرار بده. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.